شایسته خط تیره تعبیر خط تیره فرداها 14 مرداد 99. کتاب پنجمم خاتمه یافت. ترجمه می شوند قسمت‌های فرانسه زبان آن بر مبنای دو متن در مورد سنکرونیسیته در همان مکان‌هایی که در آن کتاب آورده شدند. ساعت 13:14 است. آمدم بنویسم که در آن لحظه ممنوعیت انتشار دکترای من معادل شد با ناپدید کردن پیرهن من، تن من در هر دو مورد ناپدید شد با حکم این افراد. در مورد دوم توسط یک مادر و 15-16 سال داشتم. یک پیرهن مدل زیبا که یقه میتواند پایین کشیده شود و شانه ها نمایان، پارچه زمینه سفید نازک با خالهای مغز پسته‌ای. فقط در پرو لباس آن را نزد خیاط به تن کرده بودم. تحویل گرفته شد و ناپدید شد توسط مادر. در مورد اول 38 سال داشتم و جوری دکترای من آن تصمیم را گرفته است. به بیان دفتر دکترای دانشگاه ما این افراد در سفیر معرفی شدند. کتاب اولم. ساعت 13:45. امروز و لحظاتی پیش رسید. صحنه تجربه نفسانی من در نوامبر 2018 از جمله را از جمله دینا می‌نامم. تمثیل فرشته فعال، تباع تام من به بیان اشراقیان و سهروردی دعایی برای تباع تام خود دارد. اولین دعای من بعد از هر وعده نماز. همین کلمه دینا اولین داده بود برای من در اولین کتاب هانری کوربن خریداری شده در 2018 به دلیل عدد 28 روز تولد ثانویه من که آن تجربه نفسانی اعلامش کرده بود. دینا وجدان است، وجدان هر فرد. آن صحنه یک ارکتیپ کهن الگو را فعال ساخته بود. بخواهم با زبان سنکرونیسیته یونگ بیان کنم. صحنه مکان سالن دفاعی دکترا جالب است و شاید بی‌نظیر. می‌خواستم بنویسم دکترا، نوشتم داد برای کلمه دادگاه و دقیقاً همین بود آن صحنه، یک دادگاه و در سفیر به فارسی و در دومین نمونه داستان زندگیم به فرانسه نوشته شده است. خب این متن حضورش را اعلام می‌کند. اینطور جلو برد آنچه می‌خواستم در ادامه این خطوط بنویسم. اینکه جلسه دادگاهی بود که خداوند برپا کرد و نفس من و فرشته عقل فعال واسطه ها بودند در اتصال به یکدیگر. از آن اتصال آن صحنه تصویر پدید آمد. عقل فعال، عقل دهم، دیگر عقل واحد پدید نمی آورد. منتها از عقل دهم از سوی نفوس متکثر ما و از سوی دیگر ماده عنصری یا هیولای اولی صادر می شود. صفحات 71-72 در پیشگفتار نوشته شده توسط دکتر رحمتی برای کتاب هانری کوربن ابن سینا و تمثیل عرفانی. صحنه صورت پدید آمده توسط عقل فعال در اتصالش به نفس بالقوه من است. در خطوط بعدی صفحه 72 می‌خوانیم دو وظیفه عقل فعال چیست؟ آنچه بیان می‌شود در این پیشگفتار پروسس تفرریابی توسط پدیده سنکرونیسیته است که با نام یونگ شهرت یافته است در غرب. نفس من که عقل بالقوه بود با وقوع تجربه نفسانیم آن صحنه اتصال نفسم با عقل فعال را به ظهور آورد. نفس من وارد پروسس بالفعل شدن شده بود. دانسته بودم توسط خوانشم در حین خواندن اولین کتابی که به نوشته هانری کوربن خواندم دارم از بالقوه بودن بیرون میآیم. مدام از خودم سوال میپرسیدم یعنی چه؟ کتابهایم شروع به نوشته شدن کردند به فارسی بعد از نوشته شدن نمونه دوم داستان زندگیم به زبان فرانسه و نوشته شدنش به دلیل وقوع آن تجربه نفسانی بود. آن را در بر داشت. حالا این چند روز که بازخوانی می‌کنم پیشگفتار نوشته بالا کتاب هانری کوربن را در نوشته‌های آن کتاب در من بالفعلی پدید می‌آورند. صفحه آخر کتاب سومم باید باشد. در مورد 3 بچه پیام زرتشت که به موازات نهاده‌ام با خطوطی از این پیشگفتار آن کتاب هانری کوربن و ادامه یافت این بالفعلی و
در کتاب چهارمم نوشته شده است خطوطی دیگر از این پیشگفتار. همچنین معنا کردم آن خطوط را به عنوان مامخان. عقل فعال مامخان خط تیره مترجم است. مامخان خط تیره مترجم واژه من است. نمیدانم در کدام کتابم و فکر میکنم در کتاب چهارمم. و ادامه می‌یابد این بالفعل شدن دو سویه، دو نقطه. نوشته آن کتاب یک سر خط تیره وجود من در سر دیگر. نفس من یک سو خط تیره ماده عنصری یا هیولای اولی، هر دو صادر شده از عقل فعال. این دو سو هستند. صحنه صورت وجود من است از یک سو و وجود عالمی که وجود من نمایانش می کند. این عالم از چند عوالم پدید آمدند و عالم واسطه گذر از هر یک به دیگری است. این خصوصیت گذر بودن بین عوالم را در کتاب‌های هانری کوربن خواندم. در پیشگفتار این کتاب کوربن در مورد جهانشناسی، معرفت شناسی سینایی در صفحه 72 می‌خوانیم در مورد عقل فعال، عقل دهم. این عقل هم وظیفه تدبیر هیولای اولی را به عهده دارد و هم وظیفه تدبیر نفوس ما را. به اعتبار وظیفه نخست آن را واهب الصور، بخشنده صورت‌ها، و به اعتبار وظیفه دوم آن را واهب العلم، بخشنده علم می‌نامیم. پیوند ایجاد شد لحظاتی پیش در حین نوشتن در مورد صورت با مفهوم ایدانتیفیکاسیون که آن را سکون می‌دهند. زندان می‌کنند با مفهوم دیگری که هویت ایدانتیته است. زندانسازی از مفهوم آخری در حوزه‌های مختلف به انجام می‌رسد. در نحوه منفی استفاده از آن، برای مثال در نژاد پرستی از جمله و نه فقط، هم خط تیره خاک‌ها هم زندانی می‌کنند، زندانسازی می‌کنند برای یکدیگر. هم خاک‌ها هم زندانسازی می‌کنند برای یکدیگر. ایدانتیفیکاسیون اسم در زبان فرانسه و یک پروسس است به دلیل اختمام کلمه با پسمند سیون حرکت را بیان دارد. شناسایی کردن یکی از معانی آن فعل هستند، فعلی که این اسم از آن ساخته می شود. محتوای تجربه نفسانی من نوشته شده است در یک فایل در هنگام وقوعش و سپس در روی کاغذ. نمیدانم کدام فایل است و دست‌نویس‌ها را اسکن کردم، بخش اعظم را، و نخواندمشان. برای این بیان می‌کنم این نکته را و در کتاب پنجمم به نوشته آمد و شاید در چهارمی، اینکه در ایدانتیته زندانی شده بودم و بایستی مبدل می‌شد به در اتصال افتادن و واژه‌ای که استفاده کردم و به زبان فرانسه است در آن ایام اختیکولاسیون است، در لولا افتادن. در نمونه دوم داستان زندگیم دقیقاً نوشته شده است. آن ایدانتیته که در آن زندانی شده بودم شهره دوران تحصیلی است از سال چهارم، هویتی که آن استادها به من دادند. با پرتاب کردن سیاهی‌های خود در روی روشنایی وجود من و آن را با حکم ممنوعیت انتشار دکترایم یعنی مبدل نشدنش به میکروفیلم تاجگذاری کردند. عقل فعال به نجات خط تیره رهایی من رفت در خاک فرانسه. نفس من تأثیرش را پذیرفته بود. مرا از آن زندان در قبر در متن خط تیره تن دکترایم درآوردند. متن خط تیره تن خط تیره قبر چون از جمله ممنوع شده بود برای خوانده شدن. بیرون آمدن من از تن خط تیره قبر را صحنه بیان می‌کند که همزمان در این لحظات در می‌یابم خلع بدن من به وقوع می‌پیوسته است. در مورد خلع بدنم با بیان دیگر در صفحه‌ای نوشتم و در متن دوم داستان زندگیم به زبان فرانسه و تمامی نوشته محتوای تجربه نفسانیم که اسکن شده است قسمت دستنویس به زبان فرانسه است جز چند صفحه. خلع بدن شدن من همچنین در ناحیه زبان به وقوع پیوسته است و آن را در این لحظات در می‌یابم. انتقال در گیومه از زبان فرانسه به زبان فارسی نویسی در حین نوشته شدن سفیر به وقوع پیوست. در مقدمه آن نوشته شده است: برای ترغیب پروسس شکوفایی فردی خواننده شنونده خطوط بعدی گفتار هانری کوربن در صفحه 72 از آن کتاب نامبرده از هانری کوربن را می‌آورم.
ولی در نهایت به رغم تعدد و تکثیری که در عالم ما ایجاد شده است، همان نسبت سه‌گانه‌ای که در مرتبه عقل اول پدید می‌آید در اینجا نیز، هرچند البته به گونه متفاوتی برقرار است. در آنجا عقل و نفس و فلک هر سه یک مرتبه واحد از مراتب عالم را تشکیل می‌دهند. در اینجا نیز تا آنجا که به نفوس ما مربوط است، میان عقل فعال، عقل نظری و عقل عملی به عنوان دو قوه عقل ما همان نسبت سه‌گانه برقرار است. اضافه می‌کنم که در متن تمثیلی از ابن سینا این دو قوه ابسال و سلامان نام دارند. همین روز دقایقی پیش حال همه را خوب می‌کنه. قلبش ترتمیزه. پدرخوانده بهار در مورد بهار تصدیق کرد و بس داد. جمله دوست بهار را آمدم پیش بهار، این دختر همیشه حالمو خوب میکنه. اپیزود سریال زن. زیباست جمله آن آقا و سوال در مورد آن گونه قلب. چطور قلب تر و تمیز پدید می آید؟ جمله از جبران خلیل جبران جستجو کردم در فایل هایم از گفته های او. برای اینکه زندگی در جایی متوقف نمی شود. این کاروان عظیم حیات با همه زیباییش کاری نمی تواند بکند جز پیش تاختن از یک ابدیت به ابدیتی دیگر. در مورد تو و من، در مورد ما که به زندگی قداست بخشیده ایم و با همه وجودمان به هر آن چیزی در زندگی گرایش داریم که راست و نیکو و زیبا و والاست، مایی که تشنه و گرسنه به دنبال جاودانگی و فناناپذیری در زندگی هستیم، ما نمیخواهیم کاری بکنیم که به هراس‌ها دامن بزند یا روح را پر از خارها و تلخی‌ها کند. عاشقانه نامه‌ها، جبران خلیل جبران. همین روز ساعت 16:37. زمزمه‌های با خود حرف زدن و پدید آمدن این دانش. 3 نقطه. نه خط تیره. نه مبدل شد به و خط تیره و در من. نه ایران خط تیره، نه فرانسه. به ماهیت وجودی من مبدل شده است به و ایران خط تیره و ایران خط تیره و فرانسه خط تیره نامحدود. در سفیر بایستی باشد که و خط تیره و را زیر سوال بردم با یک علامت سوال در آخر یک زنجیره نوشته شده به صورت عمودی. و علامت ویکتوری، علامت پیروزی که با 2 انگشت هر یک از 2 دست بیان می شود. معنایش سوال من بود. همچنین و خط تیره تن را به این صورت می نوشتم. و واو در گیومه خط تیره و کلمه تن. و چه بود؟ خط تیره چیست؟ تن چیست؟ متن‌های من پاسخ‌ها هستند و پاسخ‌هایی که به سوال مبدل می شوند. نه خط تیره، نه واژه‌ای از فلسفی است که آن را منفی می‌نامند و معمولاً کیرکگارد فیلسوف دانمارکی در مورد استفاده این واژه نام برده می‌شود. به حد 2 قطب مامخان محدود خط تیره نامحدود هستند در ترکیبی نامتناهی. نه خط تیره نه و خط تیره واو خط تیره واو خط تیره خط تیره و خط تیره مبدل شدن یکی از لحظات ترکیبی 2 قطبی است. یک قطب زاده می شود هر بار. 2 نقطه. یا نه خط تیره نه یا خط تیره واو خط تیره واو خط تیره و این قطب تنها بایستی قطب دیگر را جذب کند تا ترکیب پدید بیاید، یعنی قطب سوم. قطب سوم که معادل عقل دهم است و با وجود اینکه عقل واحد صادر نمی کند منتها با نفس فرد اتصال یافته و 2 قطب پدید می آید. عقل نظری و عقل عملی، 2 وجه عقل انسان. منتها بایستی یک قطب را توانست شناسایی کرد و سپس قطب دیگر را جذب کرد و یا پدید آورد تا 2 قطبی مرکب شوند و سپس ترکیبی پدید آید. میانه خط تیره شدن، ما خط تیره بین شدن. خط تیره واو خط تیره واو خط تیره است. از 2 طرف سری باز است
نه خط تیره نه هم یک ما خط تیره بین است و به حد نام دارند هر یک از این دو واژه. فکر می‌کنم در قسمت فرانسه زبان که بایستی به فارسی ترجمه شود در کتاب پنجمم واژه‌هایی برای نامیدن آنها باشد. اکسکلوزیو، انکلوزیو، دو واژه برای خصوصیت‌های این دو واژه من تا آنجایی که با خوانش پروازی به یاد دارم. دو متن فرانسه زبان آن کتاب در مورد مفهوم سانکرونیسیته نزد یونگ است.